میخوام توضیح بدم چرا اومدم این رو اینجوری درست کردم. حالا شاید خیلی براش سوال بشه. ببینید میشد از انتی چایلد استفاده کرد، ولی خودتون یه جایی باید یه مقدار فکر کنید دیگه. یه جایی باید آدم ببینید مثلا اگه من دیدید من انتی چایلد رو گذاشته بودم، بعد میومدم برای هر کدوم از این ایندکس ها شروع می‌کردم انتی چایلد نوشتم. یعنی برای هر کدوم از سکشن ها میگفتن انتی چایلد 1، انتی چایلد 2، 3، 4. خب کلی کد میشه. همش هم میخواد تکراری بشه شبیه هم دیگه. خب یا این کلاس فرست استفاده می‌کنن همشون شبیه هم دیگه فرق نمی‌کنه. لذا یه جایی با خودتون حدس بزنید که از انتی چایلد استفاده برای کجا از انتی چایلد استفاده بکنید؟ برای جایی که بخواد اطلاعاتشون فرق بکنه. دقیقاً کاری که اینجا کردیم، مثلا این سکشن 3 با این سکشن 2 با این سکشن 1 فرق میکنه. طبیعتا میتونیم از انتی چایلد استفاده کنیم. خب بریم تو سایزهای مختلفی. الان بیاد بره زیر ببینید چه افتضاحی شد. من میام تا اینجا. خب طبیعتا میام اینجا خراب شد. بریم تو سایز بعدی هم درستش بکنیم و خب end about من کپی میگیرم و کنترل سی کنترل سی رو میزنیم و میام این پایین. دقیقا اینجا سلوگان و رفرش. خب اینم به این شکل. تو این سایز هم فکر میکنم خب اینجا بینی 1100 پیکسل گذاشتیم، این داره اسکرول میخوره. خب باید تغییر بدیم. میایم اینجا اون بالای بالا تو about شما بیتس about رو گوشه 100 ولی در واقع این مقدار انتی چایلد تیری رو ما گذاشتیم چند 1100 پیکسل. من فکر میکنم اینجا بیاریم رو 990 اوکی هستش و الان میبینید چون تو فلکس هستش خودش داره خودش رو مثلا آپدیت میکنیش، مشکلی هم نداره. تا به اینجا 990 بود دیگه، درسته؟ آیا من رفرش کردم؟ نباید اسکرول میکنه، اسکرول بده. ما 990 پدینگ داره احتمالا، درسته؟ یا مارجین بذاریم 980 میزنم و 970 حتی و 950 اینجا داره. خب بذارید ببینیم. من احساس میکنم این درسته. شاید بقیه رو من در واقع دارم مقدار بی کردم. بله این 1000 این هم باید بکنم 990. این هم درست بود. من بکنم 990ش درست بود. الان تا به این سایز باید با هم دیگه اوکی میشه. خب بریم ببینیم بازم آیا من جای دیگه عددی دادم که خراب بکنه یا خیر. about 100% درسته. انتی 480% برای اولیه در واقع اینجا و این هم 990 گذاشته دیگه. این 990 های پدینگ داره. خیر بذارید اینها رو ما 980 بزنیم، 970 که خیالمون راحت بشه و این هم 70 که ایرادی نداشته باشه دیگه، خیالمون راحت بشه به این شکل. و میبینید که دیگه اسکرول نمیخواد. اینا باید حواستون باشه، یعنی توی این سایز دارید میاد باید حواستون به این قضاییتون باشه و به این شکل. خب اینجا احساس من میکنم این ور داره به این ور میخوره. خب یه پدینگ هم بذارید ثواب داره برای مقدار انتی چایلد 2 که 970 گذاشتیم. یه پدینگ 10 پیکسل هم بذارید که باکس سایزینگ برده باکس. اینا میبینید اینجوری به هم این ور نچسبید. خب الان ببینید یه به این شکل و خوبه. آها اینجا دیگه 970 من تقسیم بره
یا نکاتی هستش که باید و به این شکل حواستون باش. خب من دستم به در واقع بذار من اینو پیداش بکنم که دستم به چی خورد. دکمه اینسرت خورده بود. خب دکمه اینسرت رو توی نام بالای ناملوک بود، داشتم دنبال دکمه اینسرت می‌گشتم. خب الان می‌بینید دقیقا به این شکله. الان نیازی هم نبود این پدینگ بذارم چون من به این نکته حواسم نبود و این 970 دقت نکردم که تقسیم بر 2 اینجا داره میشه. الان باید درست بشه. می‌بینید که به این شکل و کاملا تو این دوتا سایز هیچ موردی نداره، ولی با این حال باز میتونید یه پدینگ رو بذارید. من یه پدینگ 10 پیکسل یه باکس سایزینگ بوردر باکس رو هم براش قرار میدم. خب تو این سایز اومده به این شکل داره در واقع خودش رو نشون میده. خب که تقریبا کارمون درست هستش و داره کارش رو درست انجام میده. خب بریم تو سایز، میتونیم تو سایز بعدی بیایم اینا رو زیر هم دیگه قرار بدیم دیگه. اینجا بره تو فیلم بعدی.